سلام، زهرا سروش هستم. باز دوباره اومدیم تو خونه های شما. ما که از این مورد خیلی خوشحالیم، از تماسایی که با ما میگیرید و ارتباطی که برقرار میکنید با تلویزیون متوجه هستیم که شما هم خوشحالیم و از این بابت باز هم ما خوشحالیم. با یکی دیگه از برنامه های لایف، خانم دکتر گلجان زینی عزیز، پژوهشگر، نویسنده و روانشناس خوبمون رو داریم و امروز من مطمئنم که از پای تصویر تپش هیچ جای دیگه نمیریم، چون حرفای نو جدیدی داریم از طرف کسی که دانشمند اعصاب هست، از طرف کسی که رئیس انجمن نقشه‌برداران مغز دنیا و جهان هست، مؤلف دو کتاب معروف در مورد اعصاب هست که تدریس میشه. یکیش اونجوری که تو خاطرم هست نانو نورو سرجری هست و یک کتاب دیگه که الان تو خاطرم نیست در مورد اعصاب، و همینطور ایشون پرزیدنت برین مپینگ هستن، نقشه برداری مغز. حالا من همیشه فکر می‌کردم که آدما میشینن نقشه کشی میکنن برای دیگران، برای طبیعت، برای دنیا، برای همدیگه، حالا یه سریش منفی یه سریش مثبته، ولی نمیدونستیم که دنیا به سمت و سوی میره که خود مغز رو نقشه‌شو میکشن، اونم توسط دانشمندانی مثل دانشمند گرامی ما آقای بابک کاتب. خیلی خوشحالم که همراهتون هستم. خیلی خوشحالم که در کنار شما هستم و خیلی انگلیسی میگن I'm honored، افتخار میکنم که جناب دکتر بابک کاتب با ما هستن. من همیشه از ایشون یاد میگیرم، به این افتخار داشتم که بیام الان توی گروه برین مپینگ و هر جمعه انگار میرم وسط فضای دانشگاهی و هر روز دارم یه چیزی یاد میگیرم. چقدر خوشحالم که میتونیم این فرصت رو داشته باشیم که در حقیقت در میون بذاریم دانش ایشون رو با کسانی که در کنار ما هستن. خوش آمدید به برنامه. خیلی ممنون خانم سروش. و از بینندگان عزیز تشکر میکنم که این فرصت من داده شده که در خدمت شما باشم. ما هم خوشحالیم که شما رو داریم. من در برنامه های قبلی هم با تون بودم، حرفای جالب و نو جدیدی داریم که برای همه ما جالبه که بشنویم، چون تنها قسمتی از بدن که خیلی کم در موردش میدونیم مغز هست و نقشه برداری در مورد مغز و این چه کار میکنه و چه کار ما میتونیم باهاش بکنیم. خیلی خوشحال میشیم که ما رو در جریان قرار بدید، به خصوص در مورد این ویروس و مغز کرونا. بله خیلی ممنون. اگر نگاه بکنین نقشه برداری مغز مثل نقشه برداری گوگل میمونه. شما یک سنپشات یک تصویر کره زمین رو به یاد بیارید و اون رو مقایسه بکنین با یه دونه MRI، بعد بریم زوم بکنین میرسیم به شهرها و اون مثل فانکشنال MRI میمونه. به خیابون‌ها که برسید مثل دیفیوژن تنسور ایمیجینگ تراکتوگرافی هستش که توی مغز بررسی راه‌های مغزی رو می‌کنه و ماشین توی شهر رو نگاه بکنید، سلول‌ها هستن، آدم هم توی ماشین‌ها مثل نانو استراکچر هستن که اینا قسمتی مثل DNA هستند. به خاطر همین جامعه جران نقش برای مغز دنیا مغز رو از ایمارای بررسی میکنه تا قسمت ژنتیک مغز و یه گروه 5000 نفره دانشمند متخصص از جراحی مغز و اعصاب و اعصاب سایکیاتریست و روانپزشک و روانشناسان و در واقع مهندسین هستن که فعالیت. این سوال اول شما. سوال دومتون راجع به این بود که کووید 19 چجوری به مغز صدمه میزنه. ما الان یک ماه نیمه که روی یک مقاله داریم کار میکنیم، حدود 250 تا رفرنس تهیه کردیم و جزء 5 گروه تخصصی کووید 19 که همه جای دنیا هستیم، ریل تایم روی واتساپ. و دیتاهایی که ما داریم میگیریم میبینیم که متاسفانه جوانها مثلا 26 32 48 ساله ها میان با استروک توی بیمارستان ها که خیلی عجیبه، یعنی اینکه قلبشون درد میگیره، میان با کاردیاک ارست، میان
و به خاطر همین میبینیم که مننژایتیس دیده شده، انسفالایتیس دیده شده و این خب خیلی نگران کننده هست، چون که برخلاف آنفلانزا و بیماری های ریوی دیگه این بعضی اوقات اصلا خودش رو سیمتوماش نشون نمیده ولی میزنه به جاهای دیگه مغز. یعنی اینطور که فرمودید بیشتر حالا بعد از صحبت‌های خانم دکتر حتما این سوالا من می‌خوام بپرسم که آیا این استروک یا سکته مغزی فقط مخصوص جوونا هست یا در همه سنین اتفاق می‌افته در اثر ویروس کرونا؟ حالا اونایی که از نیویورک به ما دارن رپورت می‌کنن توی جوان‌ها دیده شده، ولی خب همونجور که می‌بینیم اونایی که یه مقدار سنشون بالاتر هستش بیشتر مشکلات ریوی دارن و متاسفانه ما می‌بینیم که مریضایی که به آی‌سی‌یو میرن و از آی‌سی‌یو در میان همون مریضی نیست که قبلاً به آی‌سی‌یو رفته. اینا مشکلات سایکولوژیکی مثل PTSD پیدا میکنن، مثل پست مریض استرسی سوریه پیدا میکنن، چون که خب شما یک فاجعه پزشکی برات پیش اومده، رفته توی ICU تا دم مرگ رفتی دوباره برگشتی، شما فکر کن چقدر این از نظر روانی میتونه با آدم تاثیر بذاره. به نظر میاد که یک مقاله من خوندم که به نظر میاد برای بعضی ها هم بدون اینی که علائم دیگه ای داشته باشن مغزشون تورم پیدا میکنه، قدرت بویایی و چشاییشون از دست میره و حالت یه مقدار از خاطرهشون از دست میره و اینی که disoriented نمیدونن مثلا کجا هستن. این رو هم آیا توی سنین به خصوصی مشاهده میشه یا اینی که میتونه فقط برای کسانی باشه که احیانا بیماری های نورولوژیکال دارن؟ بر اساس اون چیزایی که حالا پابلش شده منتشر شده و بر اساس اون دیتاهایی که ما در روز داریم از آمریکای جنوبی میگیریم، از گروهای آمریکایی همونجور که گفتم روی من روی 5 تا واتساپ هستن که تمام کووید 19 گروهای ساوت آمریکا هستن، هندوستان و ایجا و انسان. دیتا هایی که داره میاد نشون میده که همونجور که فرمودین انسفالایتیس هستش توی تورم مغز که بعضی از این مریضا و متاسفانه حالا بگم که حدود 70% کشته های کووید 19 آقایون هستن، اینکه خانم ها بیشتر سیستم ایمنی بدنشون این ویروس رو دفع میکنه و به خاطر همین بیشتر آقایون یک از این فاکتورها این هستش که مرد باشه و بیشتر ما میبینیم این بیماری داره میاد آدم های جوانتر رو هم درگیر، یعنی خودشو داره در حقیقت هی تغییر میده یا اینکه اینقدر اپیدمی داره فراوون میشه که به جوان هم میرسه. این خیلی سوال عالی کردیم، سوال کاملا ساینتیفیک. ما این همین سوال رو کردیم و نگاه کردیم به جهش ژنتیکی. این جهش ژنتیکی این خوشبختانه تا حالا اونقدر مثل آنفلانزا قوی نیست، ولی از دو تا جهش شروع شده، یعنی S and L دو تا استرین داشته، ولی این از S and L تبدیل شده به ABC و شده 3 تا و الان حدود 18 تا different subgroup این ویروس هست و تا حالا جهشش حالا compared to آنفلانزا کمتر بوده. وقتی که فرمودید که راجع به اینکه کسانی که دارن این بیماری رو میگیرن بیماری های روانی در کنارش رو هم دارن تجربه میکنن، مثل افسردگی، مثل تشویش و اضطراب خیلی زیاد، و اگر که حتی خودشون گرفته باشن یا افراد کناری هم گرفته باشن، میبینیم که افسردگی و اضطرابشون
به خاطر نه تنها خود بیماری بلکه مسائلی که اطراف بیماری داره به وجود میاد. فرضاً اینه که تو خونه موندن و نمیدونن کی میتونن بیرون برن، حتی زمانی که میرن بیرون نمیدونن کی. میدونین یک مثل یک دشمنیه که نامرئیه و هر کسی نمیدونه که تا چه حدی ممکنه خودش رو داره در فضای این ویروس میذاره. و بعد خب مسائل مالی که در کنار اون ممکنه بیاد، کسانی که کارشون رو از دست دادن و ندانسته های فردا که آیا حالا تمام اقتصاد میاد داغون میشه و زندگی اونها باهاش داغون میشه، چجوری برگردن سر کار و و و و و. میبینیم که این مقدار زیادی از تجربیات افسردگی و تشویش و اضطراب همین طور داره در اشخاص زیادتر میشه و حمله های تشویش و اضطراب و پنیکتر. باورتون میشه که صبح من با یکی از مراجعینم داشتم صحبت میکردم و شوهرش کووید گرفته بود و این انقدر حالش بد بود توی این مدت، خودش حالش بد بود، نمیدونست اصلا کووید رو گرفته یا نه، علائمو نداشت، ولی رفته بود فروشگاه، برگشته بود و از شدت اضطراب تصادف کرده بود و ماشینش فلیپ کرده بود، برعکس شده بود. کاملا این بعد از اون تازه تروما پیدا کرده بود، قفسه سینه‌اش اینجا شکسته بود. و می‌بینیم همین طور حتی چه شخص خودش بگیره چه اطرافیانش، صدمه‌های روحی که داره به اونا براشون اتفاق میفته بیشتر و بیشتر داره میشه. دقیقاً من فکر می‌کنم به خاطر حالا همجوری که عزیزان دانشمندان و متخصصین میگن، خب دکتر به خاطر ندانستنمونه. یعنی خود من دارم تجربه می‌کنم تو زندگیم که تا حالا اصلا نه تو کتابا خونده بودم، نه پیشبینی شده بوده، نه این مسائل. ولی یه چیزای شایعات و افراد غیر متخصص هم که میان و یه چیزایی رو میگن و مردم هم چون مستحصل هستن و نمیدونن چه کار کنن، همه رو دارن انجام میدن، از جمله استفاده از مثلا جوش شیرین، بوی اورنج، نمیدونم مسائل مختلف. بعد یه رئیس جمهوری یه کشورم میاد مثلا نظر میده و همه واقعا گیج‌تر میشن. میخواستم نظر آقای دکتر راجع به صحبت های آقای ترامپ بدونم به عنوان متخصص. والا درست میفهمین، یعنی ما رول ما، نقش ما دانشمندان که روی خط مقدم تحقیقات این هستیم و به دکترها میگیم چیکار بکنن، یا داریم تست درست میکنیم. جدیدن ما یه یکی از پروتکلامون FDA-approved شد برای ایمنی تراپی که رو استفاده بکنیم برای اینکه سیستم ایمنی رو کام داون بکنیم. چون تو این مریضا یه دونه سایتوکاین استورم دارن که این سیستم ایمنی بدن ویروس رو میبینه، بعد از خودش یک ریاکشنی نشون میده که 100 برابر ویروس بدتر. این شروع میکنه تمام کبد و کلیه و ریه رو از کار انداختن. شما باید این سیستم رو کمی کام داونش بکنی، آره بزن بکش ویروس رو، ولی اینو پدر بابا در نیار. به خاطر همین ایمنی تراپی داره میاد، من سنتر استیج میشه، یه مقدار استم سل تراپی که از کورد بلاد سل داره میاد جلو. حدود 300 تا تست الان در حال بررسی هست، حدود 10-12 تا واکسین هستش که در حال بررسی هست، حدود 62 تا یا بیشتر دراغ هست یا بیشتر را درش صحبت میکنید که کدوم ها کار کردن کدوم ها نکردن. و خب این خبر خوب هست که شما اون نمیبینید که چقدر کدوم داره دست و پنجه و دست و پا میزنه، حالا فارسی میکنید خوب نیست، ولی که دست و پنجه نرم میکنه با این ویروس که بتونید این رو مهار بکنید. و خب این قضیه برای HIV AIDS انجام شد. این آقای فرشی که علاقیشون میان صحبت میکنن این آدم خیلی مهمیه، چرا که در 4-5 دهه گذشته ایشون واکسن ها و داروهای
جدید وارد یعنی کمک کرده وارد بشه برای HIV AIDS، برای H1N1، برای ایبولا. و به خاطر همین حرفایی که ایشون میزنه شاید خیلی خوششون نیاد، ولی ایشون قشنگ روی علوم وایستاده و حرفایی که ایشون میزنه بر اساس داده هایی که از دانشمندان مثل ما میگه. از 50 تا استان آمریکا ایشون داده ها رو میگیرن، کانفرنس کال های متعددی دارن و با CDC هماهنگ میکنن، با FDA هماهنگ میکنن، بعد میان اونجا جلوی مردم حرف میزنن. خب متاسفانه آقای ترامپ که من امروز تو NPR شنیدم که ایشون بعضی از این میتینگ هایی که قبل از پرس هستش رو نمیره. خب شما میتینگ ها نری، نمیدونی که دانش با کجا هست. خب یه اونجا یه چیزی میگی که از نظر دانش من و از نظر دانش و از نظر you know common sense doesn't make sense. و خب چند تا چیز خدمتتون عرض بکنم که اگر کسی کووید گرفته باشه نباید الکل بنوشه. الکل برای کسایی که کووید دارن بده، چون به فانکشن کبد و کلیه اثر میذاره. اون که فانکشن اعضات پرایم باشه که این بدن بتونه ویروس رو باش یکی از دوم برای این که اگر آدم میخواد پیشگیری بکنه، شما همتون شنیدید که ویتامین سی و دی خوبه. خب اف کورس ویتامین سی هر چقدر زیاد بخورید یعنی چیز نداره، ساید افکت نداره. ویتامین دی باید مواظب باشین، یه مقدار ساید افکت داره، اووردوز میتونه بشه، ولی باید دیگه خیلی اووردوز بشه بالای 80,000 میلی‌لیتر. و زینک، مگنیزیوم و منگنیز هم گفتن خوبه. اینا معمولا انتی اکسیدنت هم که روی مایتوکاندریا کمک میکنن که به حال سیستم ایمنی رو بوست بکنه و خیلی مهمه سیستم ایمنی بوست بشه. خاطر همین من خواهم دکتر عرض بکنم که اگر دوستانتون مضطرب هستن، اضطراب بدترین چیزی برای سیستم ایمنی و به نظر من مدیتیشن باید بکنن و خودشون رو کام داون بکنن و بتونن اکسرسایز بکنن. اکسرسایز خیلی خوبه، هم بادی تمپرچر میبره بالا، هم سیستم ایمنی رو بوست میکنه. به خاطر همین باید به مردم بگیم از خودتون تیک کیر بکنید، از نظر روانی، از نظر جسمی. حالا شما دو ماه تو خونه هستی، این دو ماه رو فوکس بذار رو خودت، اکسرسایز رو بکن، غذا خوب بخور، غذا بخور که هزار وزن نیاری و هر روز رو به روز دیگه بسپار، چون که مشکل امروز رو باید بسپار به فردا. البته یه سوال اینجا پیش میاد در ادامه یه صحبت‌های دانشمند گرامیمون آقای بابک کاتب عزیزمون، که اول صحبتاشون گفتن خانوم ها دیفنس یا دفاع بدنشون چون قوی تره خب کمتر در معرض خطر هم. بعد من از اول برنامه همجوری فکرم رفته روی آقایون که میگم چه کمک خانوم ها میتونن بهشون بکنن، چون بیشتر شغلا به خصوص در ایران خب آقایون مجبورن برن بیرون، خانما به طور معمول در منزل بیشتر تعدادشون هست. حالا این کووید 19 هم که بیشتر داره حمله میکنه به آقایون و در خطر هستن، خانما چیکار میتونن بکنن؟ خانم دکتر من فکر کنم اولین قسمتی که خانم ها میتونن انجام بدن که امروز هم خیلی با هم داریم با مراجعمون کار میکنیم اینه که به خودشون رسیدگی کنن که شاید شکوه و شکایت و غر زدن رو کمتر بکنن، برای اینکه بعد وقتی که شکوه و شکایت میکنه بیشتر مردا ایمیون سیستمشون میاد پایین. و اینی که وقتی به خودشون رسیدگی میکنن، من فکر میکنم که به کل اعضای خانواده دارن کمک میکنن. ولی این رو هم بگم که با اینی که کووید 19 رو کمتر دارن میگیرن،
ولی یک سری سروی اومده بود که نشون میدادش که افسردگی خانم ها دو برابر هست کلن در دنیا، ولی بعد از کووید هم که گرفتن دیدن حتی به خاطر بیماری باز افسردگی خانم ها بیشتر شده از آقایون و تمام احساسات رو بیشتر دارن تجربه میکنن. آقایون خشمشون بالا رفته، یعنی غم و ترسشون نشون نداده بالا رفته، ولی خشمشون بالا رفته که قاعدتا تمام احساسات دیگر رو زیر چتر خشم دارن تجربه میکنن و اون رو دارن ارائه میدن. و کسانی که برسا در نظر مالی فشار زندگی روی شونه های اونهاست، میبینیم که ترس و تشویش و استرابشون رو به عنوان خشم بیشتر دارن تجربه میکنن و میترسن به خاطر اینی که خونه و زندگیشون زیر، یعنی زیر سلطه اونها بوده. و در این زمان خب صرفه جویی کردن، تیم ورک با هم انجام دادن، در کنار هم بودن، فضایی رو، حالا چند ساعت هم اگر اونها تو خونه هستن با هم دیگه، فضای شادی رو به وجود آوردن، موسیقیایی که آرامش میده یا شادی میده به وجود آوردن، به نظر من اینو همه و همه خیلی کمک خواهد کرد که بتونیم این زمان و مسیر رو با هم دیگه بگذرونیم و به طرف دیگه بریم. خشونت خانواده خیلی زیاد شده در تمام قسمت‌های دنیا به خاطر این خشم ها و اینی که آدم ها توی فضای کوچیک هستن و بالاخره دیگه سنپ میکنن و ممکنه به فحاشی یا کتککاری برسه، و اینی که چجوری میتونن فضا رو هر کسی آرامش بهش بده، هر کی بره توی گوشه ای و وقتی میبینن خشم داره میاد بالا حداقل چی میگن گهگداری بدونی که حواسشون باشه، اونا یه وشکونی میگیرن، حواسشون باشه اون وشکونه نگیرن که بتونه فضا آرومتر بشه تا اینی که اون خشم علو بگیره. این کارهایی که به هر صورت اشخاص میتونن برای خودشون انجام بدن. من فکر کنم آقای بابک عزیز ما دانشمند خوبمون بیشتر از این که با آدم و باشن با میکروسکوپ و چیزایی که دارن اختراع میکنن برای مغز و کمک به انسانها، برای همین حالشون الان حالا فکر متأهل شدن و اینا نکنین شما آقای دکتر، بعضتون خوبه. جناب دکتر، یک مقدار زیادی داروهای مختلف راجع به صحبت میکنن دائم که بعضی، حالا غیر از کلوراکس که میگن آیا باید با عنوان آی وی به همه زده بشه یا نه بعد از این صحبت رئیس جمهورمون، ولی بسیاری از داروها هستش که میگفتن یه مقدار زیادی کارایی داره ولی از طرفی ممکنه که ساید افکت های خیلی زیادی داشته باشه و الان در معرض اینه که داده بشه به عنوان درمان. و آیا هستش واکسن هایی هست یا مواردی هستش که میتونن اشخاص یه ذره خوشحال بشن که شاید داره به وجود میاد؟ چون باز اخباری که داریم میشنویم اینه که استرند های مختلف این داره به وجود میاد، مثلا 8 نوع من شنیدم تو هند، یه 30 نوع دیگه تو چین که استرند های مختلف این داره به وجود میاد، و آیا واکسن هایی که داره روش کار میشه میتونه به تمام این مدل های مختلف رسیدگی بکنه، یا اینی که تا بیان این واکسن رو به وجود بیارن این دوباره میوتیت کرده و یک فرم دیگه از خودش به وجود آورده؟ خب این خیلی سوال خوبیه، سوالیه که دانشمندا دارن. شما اگه ببینید واکسن رو بر اساس RNA یا بر اساس DNA درست میکنن و also بر اساس اون spike پروتئینیه که باید بیاد بچسبه به یه ریسپتور دیگه و این باعث بشه که ویروس وارد سلول بشه. حالا من یک پیکچری براتون فرستاده بودم، خودم دوارش کرده بودم و اون اگه بتونید شیر بکنیم میبینیم که قسمت اول اینجا A1A فیوژن هست که شما می‌بینید که این ویروس میاد خودش رو می‌چسبونه به یه ریسپتور که به نام ACE2 ریسپتور هستش. این ACE2 ریسپتور موقعی که این ویروس میاد با سپایکش خودش رو می‌چسبونه به این، وارد سلول میشه. شما می‌بینید که الان بعد از اینکه سلول چسبیده خودش داره RNAش رو وارد سلول می‌کنه. و خب این یه نحوه ورود سلولی هست. نحوه دوم ورود سلولی 1D هستش که اندوسایتوسیس هست، که در واقع سلول رو ویروس رو سلول میبره. این دو
جور هستش که این سلول وارد این ویروس وارد سلول میشه و این کلوروکوینی که آقای حالا بهش بگیم دکتر ترامپ دیگه حتما آقای ترامپ میگفتش بعد استفاده بشه پی اچ این در واقع چی بهش میگن که پی اچ بالا میبره تو سلول و موجب میشه که سلولی که اندوسایتوسیس شده بلعیده شده رو اونجا از بین ببره. خب این کلوروکوین رو شما اگر زمانی که آردی مریض حالش وخیم هست آردی این ویروس وارد بدن شده و این ماشینری سلول رو گرفته دستش و داره ویروس سازی میکنه این به در نمی کنه. خب حالا اگر شما نگاه بکنید به همون شکل میبینید که یه داروی دیگه هستش که به نام در واقع اکتمرا بهش میگن که این میاد به IL-6 ریسپتور میچسبه. همون جوری که خدمتتون عرض کردم این بیماری موجب میشه که سایتوکاین ستورم بشه، یعنی سلولای ایمنی بدن شروع میکنن تمام تجهیزات اصلاحشون میزن که این ویروس رو بکشن. این موجب میشه که یک طوفان در واقع سایتوکاین شروع بشه که مریض رو در واقع به ارگان های مریض صدمه میزن. خب اکتمرا اون رو بلاک میکنه و موجب میشه که این سایتوکاین استروم عمل نکنه. خب یه راه دیگه دوباره اگر لطف بکنیم این رو بیاریم روی صفحه میبینیم که یه راه دیگهش هستش که موقع که این آرانه وارد سلول میشه این اسید آمینوفن ها رو رایبوزوم ها برمی دارن به همدیگه میچسبونن پلیپپتاید درست میکنن و اینا میرن وارد یه اپاراتوس سلولی میشن که اینا تبدیل میشن به ویروس. یعنی یه ویروس که میره داخل سلول شروع میکنه پخش کردن، یعنی سلول رو برمی داره فکتوری یا کارخونه ویروسی شد. خب یه دارو هستش که روی این قسمت کار میکنه و یک دارو هستش که مثل تامیفلو موقعی که ویروس درست شده و میخواد دیگه در بیاد بره وارد خون اونجا جلوشون بگیره. داروهای مختلف هستن که این سیستم تولید ویروسی نقش دارن که اینا رو حفظشون ناکرد بکنن که این ویروس رو از بین برن. یه سری دارو اون صحبتی که شما فرمودین که تمام موارد ایمنی رو شروع میکنه به تورم آوردن و شروع میکنه یه قسمتی از بدن رو شاید بهش حمله کردن، به نظر من یه داروی داشتن درست میکردن که این سیستم ایمنی رو اتفاقا پایین بیاره که اینقدر حمله نکنه، و آیا اون کارایی داره یا اینی که ممکنه کل سیستم حالا ماسک با نشاطه برسیالا شروع کردیم که سیستم بهش، یعنی شما دو تا کرو بهتون یعنی یک منحنی بهتون دادن که آقا اگه خونه بمونین این تعداد سایتی گرفتن کم میشه و میره پایین و همش دوستان که منحنی ثابت بمونه یا بره پایین. خب یه همچین منحنی هم هست برای سیستم ایمنی بدن. موقع که ویروس وارد میشه تمام این سلول های ایمنی میریزن سرش که بهش حمله بکنن و این چیزایی که از خودشون مواد شیمیایی که از خودشون میریزن بیرون بهش میگن سایتوکاین، یعنی بهش میگن سایتوکاین استورم. موجب میشه که در واقع این همه این مواد شیمیایی از سلول های ایمنی بریزه تو خون
بعضی از این مواد شیمیایی خب صدمه میزنه به ارگان ها، به اعضای بدن. این دراگ اکتمرا میاد اون ریسپتور رو بلاک میکنه، بهش میگن IL-6 ریسپتور، که خب از اون ساید کنیم چیز ستورم جلو شده بود. پس نتیجه میشه ایران استفاده میشه. درسته آقای دکتر، قدرت دفاعی بدن پس بنابراین اگر حمله میکنه، من یاد داروهای میافتم که برای کانسر استفاده میشه، درسته که سلول مریض را صدمه میزنه ولی ممکنه سلولای سالم را هم اذیت کنه، اینطور من برداشت کردم از صحبتهای شما. خانم دکتر چقدر فرصت داریم؟ من میتونم یه سوال داشته باشم؟ فرصتمون داره تمام میشه ولی شما حتما سوالتون رو بکنید و ادامه بدید. آقای دکتر، این دانشمند عزیز ما، خب خودتونم همیشه بودین، حضور داشتین و جزء اعضای بودین که امسال باید در کنفرانس بین‌المللی بزرگ برین مپینگ که ایشون پرزیدنتش هستن سخنرانی داشتین، خود شما هم، و هر سال بهترین کنفرانس های بین‌المللی مغز و دعوت از تمام دانشمندای دنیا دارن که میان و صحبت میکنن. فقط البته این سوال نیست، فقط تشکر ازشون به خاطر تمام زحماتی که دارن میکشن در این فیلد، و خوشحالم که تشریف آوردین تو این برنامه که همه عزیزان بدونن کسانی مثل دانشمند خوبمون آقای بابک کاتب و دیگر دانشمندان هستن، و یکم دلخوش باشیم به این که به هر حال نورهایی هم هست و به زودی مسائل حل میشه و بیشتر ابداعات و اختراعات همیشه در زمان سختی های انسان ها بوده، در زمان جنگ و مسائل دیگه بوده. خیلی ازتون متشکرم و امیدوارم که اوضاع درست بشه ما دوباره تو کنفرانساتون شرکت بکنیم. قدمتون رو چشم. خانم دکتر پوجان عزیزم روی هیئت علمی ما هستن و امروز هم دیدن که ما داریم یه سری تست های جدید درست میکنیم که هر کی میخواد بره مثلا رستوران بتونه خیلی سریع خودش رو تست بکنه که کووید داره یا نه، و بتونم وارد رستوران یا جاهای مختلف بشم. حال باید امیدوار بود، خیلی دانش و دانشمندان پشت سر این هستن. من فکر کنم تا وسط ها یا آخرهای سامر یک گروه از داروهای جدید که داره میاد به این بیماری تاثیر بذاره، و باید بیشتر به نظر من به فکر این باشیم که از نظر روانی به خودمون بیشتر برسیم، زیاد فکر پول و مان و ملال نکنیم، تا حالی که هرچی داشتیم خودمون کار کردیم به اینجا رسیدیم. دوباره از دست بدی خب کاری نداره، دوباره بیشتر فعالیت میکنی از دست به دست میاری، ولی زمانی که شما به خودت نرسی و از در روانی دوستانت از دست بدی، فامیلت از دست بدی، خانمت طلاق بگیری، این چیزایی که شما موجب میشه صدمات روانی بخوره که واقعا آدم از ویروس آدم زنده میمونه، ولی حدود 98% مردم زنده میمونه، ولی صدمات روانی رو ما بیشتر باید راجع بهش صحبت بکنیم. و خیلی دوست دارم که میبینم که خانم دکتر فوجان عزیز این رو پوش میکنن، خیلی مهمه بیش از ویروس پندمی که منطقه این است. دقیقا از ایشون تشکر میکنیم، چون هر روزه اگر برنامه یکی در هفته یکی دوبار بود، الان هر روز ساعت خودشون رو در اختیار برنامه لایف قرار میدن و از طریقه فیسبوک، زوم، مسائل مختلف رو در میون می‌ذارن و حاضرن در صحنه. خیلی ازشون تشکر می‌کنم تو از شما. مرسی از هر دوی شما عزیز. ممنونم. می‌دونم که وقت تموم شده و می‌دونم که زمانمون تموم شده، ولی یک سوال خیلی خیلی مهم است. اگه اجازه بدین من فقط یه دقیقه وقت شما رو باز بگیرم، و اونم اینه که می‌دونم چون توی همین گروهتون دارین کسانی هستن که از جاهای مختلف توی پالیسی میکینگ و سیاست گذاری برای آینده دارن کمک میکنن و نگاه میکنن. وقتی که نگاه میکنیم به اینی که چجوری قراره که کل ممالک، هر کدوم از ممالک و حالا فعلا در امریکا چجوری میتونن برگردن به یک شاید نرمال جدید، نمیتونم بگم به نرمال قدیم، این رو شما چجوری میبینین با گروه دانشمندانی که دارین کار میکنین که اگر فرضاً بردارن این
جوری رو که الان گفتن همه در کنار هم باشیم. با یکی از دوستان پزشکمون دکتر کارندیش داشتم صحبت میکردم که ایشون تو اپیسنتر نیویورک کوینز دارن کار میکنن، میگفتن که دو روز که گفتن اوکی بیاین بیرون و تقریبا اون گروهی که دوباره برگشتن با حالا هوای وخیم توی بیمارستان ها دوباره دو برابر شد. و در نتیجه چجوری الان قراره که یک مقدار این فضا رو باز بکنن؟ میتونین برای اختمام برنامه خبرهای خوش اینجوری به ما بدین؟ البته یک پاورقی خدمت رو عرض بکنم که من مشاور اوباما بودم برای برین اینستیتو با امریکا رو ما راه انداختیم و نوروساینس 20 جی 20 سامت هم ما روی پالیسیش کار کردیم. بخاطر همین روی پالیسی هم اونجا که میدونیم ما خیلی اکتیف هستم آردی هم با همین پاسپورس وایت هاوس و سی دی سی هم کار میکنیم. ولی باید بگم که هر کانتی برای خودش باید نگاه بکنه تعداد کیسایی که داره و پریونتیو میجرهایی که برمیداره چی هست. اما گفتن ماسک نزنید، من به تمام فامیلم گفتم که همه تون باید ماسک بزنید از روز اول. و خب یه چیزای کالچورالیه که متاسفانه تا یه جا بیفته طول کشید و صدمه به مردم وارد شد. خب اینا رو باید ما به عنوان دانشمندان صحبت بکنیم و اینا رو وارد پالیسی بکنیم. و نیویورک یکم این مشکلش فرق میکنه با لس آنجلس، چون لس آنجلس بیشتر سپید اوت هست. ولی اگر ببینین یواش یواش این پالیسی ها که لوس میشه باید بر اساس این باشه که شما درمان دارین یا ندارین، واکسن دارین یا ندارین، تست چقدر دارین. یعنی ما باید یک شرایطی باشیم که شما مثلا فردا میرین دکترتون رو ببینی همونجا یه دونه تست کووید بدین میگن آره یا نه. هر آمریکایی باید تست بشه و میدونم که برای خیلی امپاسیبل هست، ولی ما همیشه میریم خودمون رو چکاپ میکنیم با دکترام. این تست کووید هم باید جاش باشه و تست کردن مشخص میشه که چقدر از پاپیلیشن دارن. و همونجور که عرض کردم تقریبا تا وسط های آخر های سامر هم یه سری داروهای میاد و باید نگاه بکنن که کدوم پاپیولیشن تو ریسک هست. اگه پدر مادر من که بالای 80 سال دارن و مشکلات مختلف دارن، خب ایشان نباید بیان برن وسط کنسرت گوش که مثلا شما بگو 20 نفر آدم اونجا هست. و خب اگر آقایون بیشتر در مورتالیتی دارن باید متوجه این قضیه باشن و باید یه مقدار پریونتیو میجر داشته باشن، ماسک بزنن، دستا رو بشورن و at the end of the day it's all about prevention, tracing, treatment and vaccination. و میدونم که خیلی از دوستان موافق واکسن نیستن. من اصلا تو اینترنت بعضی اوقات مردم حمله میکنن که نمیدونم واکسن بعد آتیزن میاره و اینا اینا they are not true. سپاسگزاریم ازتون. خب دکتر متشکرم، تا برنامه دیگه. خیلی ممنون.